مسعود که 30 سال عمر دارد انجینیر ساختمانی است. وی از 6 سال بدین سو با قوای ایساف ایفای وظیفه می کند. زمانی که قرارداد اعمار یک تعمیر جدید روی دست گرفته می شود، شرکت وی یک قیمت را پیشنهاد نموده و با قیمتهای داده شده از سوی 4-5 شرکت دیگر افغانی در رقابت قرار می گیرد. زمانی که آنها یک پروژه جدید داشته باشند، با بعضی از شرکت هایی که در زمینه تجربه داشته باشد تماس می گیرند. سپس آنها این مزایده ها را جمع آوری نموده و فهرست می کنند. بهترین شرکت با بهای خوب که شاید شرکت ما یا کسی دیگر باشد برگزیده می شود. ناتو به طور فزاینده سعی می کند که پول در افغانستان به دست افغان ها به مصرف برسد. سازمان ناتو 6 ماه قبل یک خط مش را به منظور تامین تدارکات جامعه بین المللی از اموال داخلی تحت عنوان حق اول از افغانا دایر نمود. این امر باعث ایجاد مشاغل گردیده و اقتصاد را توسعه می بخشد. اونا باید پیش ما رجوع کنند به خاطر از اینکه اونا اول سکوریتی بسیار چی دارن که افغان نمیتونه که در کمپ از اینا بره یا پیش از اونا بره. اونا باید با ما مراجعه کنند چون تجارت تر است که پیشم تجار یا پیشم دکاندار باید برن. حالا ابتدای اول کلش برای افغان ها بود. حالا هیچ امکان نداره برای افغان ها بده. اول کلش ما خودم اینجا وقت تعلیمی را حساب انگلیس ها را ما خودم چوب میدادم. بغرام خودم چوب میدادم. حالا خلاش رو زفر. حالا کلش مربوط از واست. ناتو همراه با ایتای قراردادهای بیشتر با شرکت های افغان یک راهبرد جدید را جهت جلوگیری از فساد اداری و تمویل مالی غیر مستقیم شورشان منتشر نمود. ما 2 قوای کاری را موظف نمودیم تا اطمینان بدهند که پول تنها به تاجران مشروع افغان که توقع می رود کارگران افغان را استخدام نمایند داده می شود. ما مصمم هستیم کاری که انجام می دهیم مساعی ما را در برابر مبارزه با شورش کاهش نمی دهد. در حالی که ناتو خط مش حق اول از افغانا را آغاز نموده، آسان نیست که تمام کشورهای عضو را در سهمگیری آن فرا خواند. برای مصرف پول در آنجا هر کشور نظریه خود را دارد. برای کشورهایی که به خاطر تهیه نان عساکر خود قرارداد می کنند، مسئولیت غذا، کیفیت و موجودیت غذا مهم است. در آنجا اینها وجود نداشته، حتی سردخانه ها وجود ندارد. کشورهای عضو ناتو باید مطمئن شوند که عساکرشان بیمار نگردند. از همین جهت آنها از دادن قرارداد به شرکت های افغان صرف نظر می کنند. نظریات دیگر که مخالف اعطای قراردادها به شرکت های افغانند، بعضی اوقات آنان را در تمویل پروژه ها به عدم داشتن مهارت کافی یا کارمندان کافی متهم می کند. شاید آنها در بعض موارد حق به جانب باشند، ولی برای شرکت هایی که می خواهند به طور فنی کار کنند، همکاری نیز صورت می گیرد. ما تقریبا 6000 پیشه ای را که توسط افغان ها اداره می شود در فهرست کامپیوتر خود داریم. آنها جواز کار دارند و به طور قانونی در حکومت ثبت نام گردیدند و حتی ما تیم های خود را به آنجا فرستادیم تا ببیند که آنها همان کسانی هستند و همان قابلیت را دارند که ادعا می کنند یا خیر. آقای کپستیک می گوید 1 سال قبل هر دست لباس و موزه نظامی که توسط پلیس افغان یا سرباز افغان پوشیده می شد از پاکستان، چین، اندونزیا یا کشورهای دیگر منطقه وارد می گردید. ولی حال اکثریت این کالاها در داخل افغانستان تولید می گردد. برشنا عمرخیل، تلویزیون آشنای صدای امریکا، واشنگتن.